سلام رفقا، مستر سیگنال هستم. به چنل یوتیوبم و دوره EST خیلی خوش اومدید. تو این قسمت قراره یکی دیگه از تکنیک‌های تارگت گذاری، خروج از معامله، خروج به موقع از معامله رو با هم دیگه کار کنیم و این تکنیک رو بهتون آموزش بدم. این جلسه، این ویدیو زیاد طولانی نیست، اما نکته‌ای که میخوام بهتون بگم نکته‌ایه که تو جاهای حساس نجاتتون میده و خیلی بهتون کمک میکنه. تو این قسمت نیازی به چارت نداریم، چون نکته‌ای که بهتون میگم و باید یادداشت کنید، باید تو ذهنتون داشته باشید و فقط زمانی که دیدید این اتفاق داخل بازار افتاد با کمک این تکنیک بتونید خودتون رو نجات بدید یا حفظ سرمایه کنید، حفظ سود کنید. همونطور که میدونید تو دوره EST من 16 تا تکنیک بهتون آموزش دادم که شامل نقطه ورود، استاپ گذاری یا حد ضرر و نقطه خروج یا همون تارگت گذاری ماست. یعنی 16 تا تکنیک ما روی این 3 تا گزینه که پایه و اساس ترید ماست، چیزی که ما نیاز داریم بهش، روی این 3 تا مورد تمرکز کرده و نتیجهش میشه ریوارد بهتر و وین ریت بهتر شما. یعنی دوره EST به شما کمک میکنه که کیفیت معاملاتتون رو ببرید بالاتر و این تکنیک ها رو بتونید داخل استراتژی شخصیتون استفاده کنید، یا اگر استراتژی ندارید با کمک این تکنیک ها بتونید استراتژی با کیفیتی بسازید. اگر که نمیدونید چجوری باید استراتژی بسازید یا استراتژی ندارید، اصلا نگران نباشید، چون هم ساخت استراتژی رو قراره بهتون آموزش بدم، هم استراتژی شخصی خودم رو قراره بهتون بدم. اصلا جای نگرانی نیست. اگر که قسمت‌های قبلی رو ندیدید لطفاً برید این دوره رو از جلسه اول که جلسه مقدمه هست ببینید که اصلا بدونید دوره EST داستانش چیه و مطالب رو از جلسه اول ببینید. مثلا این جلسه که الان دارید میبینید پیش نیاز داره. پیش نیازش تو جلسات قبلی بوده، تو جلسه‌ای بوده که من راجع به RSI صحبت کردم و اگر شما اون جلسه رو ندیده باشید این جلسه رو ممکنه به خوبی متوجه نشید و نتیجه خوبی نگیرید. حالا اگر اصلا نمیدونید RSI چیه یا از RSI استفاده نکردید، آموزشش داخل دوره مقدماتی است. بچه‌ای که تازه کار هستن، تجربهشون کمتره و نیاز به آموزش‌های پایه دارن، دوره مقدماتی رو برید پلیلیستش رو ببینید. دوره کامله، یعنی از صفر تا جایی که شما وارد بازار بشید ترید کنید، همه چیز رو براتون آموزشش رو گذاشتم. حتی ساخت به قول معروف تریدینگ ویوتون رو، رفتن به صرافی و همه چیز رو براتون توضیح دادم و به راحتی میتونید کار رو شروع کنید. اصلا نگران نباشید و من قدم به قدم از صفر مطلق که بچهای تازه کار هستن، هیچ اطلاعاتی راجع به ترید ندارن، شروع کردن به آموزش دادن تا مطالب پیشرفته تر و دوره EST که دارید میبینید تکنیکای بی‌نظیری رو دارم بهتون آموزش میدم. خب بریم دیگه سراغ تکنیکی که این جلسه میخوام بهتون بگم. روی چارت نمیرم چون نیازی به چارت نیست و با این توصیف و این طرز فکر که ما نقطه ورود خوبی رو ست کردیم، معاملمون بازه. نقطه ورود خیلی خوبی رو داشتیم، استاپ خیلی خوبی رو داشتیم و الان میخوایم به موقع از معامله خارج بشیم. تیپیمون رو، تارگتمون رو ممکنه ست کرده باشیم، یعنی عددش رو گذاشته باشیم که رسید بهش اتوماتیک بسته بشه. ممکنه که نه، بخوایم دستی ببندیم. این دو حالت رو ما داریم دیگه. یکی از این دو حالت ممکنه برای ما الان اتفاق بیفته. الان تو شرایطی هستیم که با تارگتمون فاصله داریم. مثلا تارگتمون ریوارد 5 و الان روی ریوارد 2 هستیم، روی ریوارد 3 هستیم، اما کندل هایی میبینیم، شرایطی میبینیم، اتفاقاتی میبینیم که یکم دودلیم راجع به تارگتی که داشتیم، نمیدونیم صبر کنیم اون ریوارد بیشتره رو بگیریم یا همینجا ببندیم یا سیو سود کنیم. این تکنیکی که این جلسه بهتون میگم عدد به شما نمیده، نقطه به شما نمیده، زمان به شما میده. یعنی به شما میگه الان که این اتفاق افتاد، الان که اینو دیدی،
از الان دیگه باید به فکر خروج از معامله باشی. حالا اون نقطه رو شما میتونی از تکنیک‌های دیگه، از روش‌های دیگه پیدا کنید، ولی زمانش مشخصه. مثلا از الان تا 5 دقیقه دیگه، 10 دقیقه دیگه فرصت داری از معامله بیای بیرون. اگر نیای بیرون ممکنه سودتو از دست بدی، ممکنه استاپ بخوری. اول از همه چیزی که میخوام بهش دقت کنید اینه که PRZ های تایم فریم های بزرگتر، مثلا 15 دقیقه دارین ترید میکنید، 5 دقیقه دارین ترید میکنید، 1 ساعته دارید ترید میکنید، PRZ های تایم فریم های بزرگتر 4 ساعته و روزانه رو حتما حواستون باشه. یا 5 دقیقه دارید ترید میکنید، 1 ساعته رو حتما حواستون باشه و یا ترسیم کنید یا ذهنی بدونید کجاست و تیپیتون، تارگت خروجتون کجاست. حالا بازار هنوز خودشو به اون PRZ نرسونده، ممکنه تارگت شما پیش اون PRZ باشه یا روی شکست اون PRZ تارگت گذاشته باشید و فکر کنید که اون PRZ قراره بشکنه، اما هنوز بهش نرسیدیم و یکم بازار یا داره اصلاح میده یا داره کندلاش اون قدرتی که داشته تغییر میکنه، رفتاراش تغییر میکنه و شما دارید به این فکر میکنید که نکنه مقداری از سود رو از دست بدید، نکنه از همینجا روند عوض بشه، تغییر روند بده. خب این مهمه دیگه، سود ما از دست میدیم، تازه استاپ هم میخوریم. اینجا چیزی که به ما کمک میکنه RSI. اگر یادتون باشه تو اون جلسه که داشتم راجع به نقطه ورود صحبت میکردم، گفتم اشباع خرید و فروش RSI که دیدیم، بعدش میریم دنبال ستاپی که به ما اون تغییر روند رو به قول معروف نقطه ورود رو بده و وارد معامله بشیم. یعنی بعد از دیدن اون میرفتیم برای معامله، دنبال موقعیت بودیم، زمان رو به ما داده بود. حالا برعکسش اینجاست، ما اشباع خرید و فروش یعنی عدد منفی 15 و مثبت 80، گفتم خودش رسون به منفی 15 یعنی اشباع فروش و مثبت 80 دیگه دید، اونجاست که اشباع خریده و ما منتظر تغییر روند یا حداقل اصلاح هستیم. حالا اینجا داستان یکم حساس تره. چیزی که باید بهش دقت کنید تایم فریمی است که RSI رو نگاه میکنید. به عنوان مثال توی تایم فریم 5 دقیقه هستید، همه ستاپ روی 5 دقیقه بوده و با تیپیتون مثلا یه دونه ریوارد فاصله داره دیگه، ریوارد 3 و 2، یه دونه ریوارد مثلا فاصله دارید و داخل همون تایم فریم شما اشباع به عنوان مثال خرید رو دیدید. آیا همون موقع تصمیم بگیرین از معامله خارج بشین؟ خیر. کاری که شخصا انجام میدم، میام مولتی تایم فریم RSI رو چک میکنم. ممکنه که سیگنال بهم داده باشه که آقا میخوایم بریم برای تغییر روند، میخوایم بریم برای اصلاح، اشباع خریده یا اشباع فروشه، حواست باشه قرار تغییر اتفاق بیفته. اما من میام چیکار میکنم؟ میام صبر میکنم یا تایم فریم های بزرگتر رو میبینم. مثلا 5 دقیقه رو دارم مثال میزنم، 5 دقیقه رو دیدم، 15 دقیقه و 1 ساعت هم میبینم. اون عددهای مهم و ناحیه مهم، جای مهمی که RSI باید برسه رو میگم بذار داخل این تایم فریم ها هم برسه، بعدش خارج بشم. البته من تو ستاپ معاملاتی خودم نقطه خروج عددی دارم، اما این تکنیک رو کجا استفاده میکنم؟ من این تکنیک رو خیلی کم استفاده میکنم، یعنی چیزی نیست که بگم زیاد ازش استفاده میکنم، اما زمانی که ازش استفاده میکنم نجاتم میده. یعنی هر جا ازش استفاده کردم نجاتم داد، یعنی جایی بوده که گیر کرده بودم، اون نقطه خروج عددی رو، اون نقطه رو به شک داشتم و این بهم کمک کرده بوده. دلیل اینکه از این تکنیک استفاده میکنم اینه که این تکنیک RSI به من میاد هشدار میده زمانی که الان وقتشه یه اتفاقی بیفته، تغییر روند یا اصلاح داشته باشی. حالا بعد از دیدن این هشدار من میام رو چارتم دنبال نقطه خروج، چرا من همش میام نقطه ورود، دنبال نقطه خروج با کیفیت میگردم نسبت به ستاپ معاملاتیم، نسبت به حالا مهارتی که دارم
نسبت به کندل شناسی و حالا هر چیزی، هر سبکی که کار میکنید، هر چیز ممکنه یه نفر با ایچیموکو داره کار میکنه خب و اون لحظه بیاد رو ایچیموکو یه نکته پیدا کنه که خارج بشه، ولی هشدار از RSI گرفته. این قشنگه، اینه که به ما کمک میکنه. یعنی تو اون تنگناها، توی اون جاهای حساس که قفل کردی، کارت سخت شده، RSI میاد بهت کمک میکنه. این نکته که میگم بچه خیلی مهمه، حتما حواستون باشه. بچه که اسکلپر هستن این تکنیک به دردتون نمیخوره. یعنی اگر از این تکنیک استفاده کنید تعداد دفعات زیادی به مشکل میخورید. این تکنیک بیشتر به درد بچه‌هایی میخوره که سوینگ ترید هستن، بچه‌هایی که یک روند رو سوار میشن و حالا اون اصلاح ها رو ما وقتی موج سواری میکنیم میایم لانگ و شورت ها رو میگیریم، ولی این سبکی که خودم ترید میکنم دیگه نمیام این اصلاح ها رو بگیرم. این بالا که سوار میشم تا پایین رو باش میرم، یا پایین که سوار معامله میشم تا بالا رو باش میرم، تا یه حدی رو باهاش میرم و نمیام تیکه تیکه معامله کنم. متوجه منظورم هستین دیگه. به درد بچه‌هایی که مثل من ترید میکنن، سبک تریدشون مثل منه، معاملهشون رو میذارم باز بمونه تا به یه سقف و کف مهمی برسه، اونجا خارج بشن، خیلی بهتون کمک میکنه. و برعکس بچه‌هایی که اسکلپر هستن دارن ریز موج ها رو میگیرن، به دردتون نمیخوره، اصلا از این استفاده نکنید. پس تو این جلسه، تو این ویدیو یاد گرفتیم و اینو فهمیدیم که از RSI میتونیم هشدار بگیریم که الان باید به فکر خروج باشیم، یک نقطه خروج بهتر. ممکنه هشدار رو ببینیم ولی از لحظه‌ای که هشدار دیدیم مثلا حتی یک ریوارد بیشتر هم بتونیم بگیریم. میدونی چی میگم؟ حواسمون هست ولی یه تارگت پایین‌تر میایم معاملمون رو میبندیم. این اتفاق تکنیکالی به ما میده و این هشدارش رو داده تکنیکالی رو چارت، ما اون نقطه خروجه رو شکار میکنیم. و اما در رابطه با نقطه خروج دقیق، یعنی عدد بخوایم در بیاریم، جلسه بعدی، ویدیوی بعدی میخوام تکنیکی بهتون آموزش بدم که دقیقا شما نقطه خروجتون رو ست کنید. مثلا میگم 111/268، اینقدر دقیق بتونید نقطه خروجتون رو ست کنید و با کیفیت باشه. پس تکنیکی که جلسه بعدی میگم کاملا نقطه‌ای بهتون نقطه خروج میده و اینا رو شما همش رو باید بلد باشید، چون هر کدوم اینا یه جای چارت و بازار به دردتون میخوره. همیشه بازار یک شکل نیست، همیشه اتفاقات مثل هم دیگه نیست و وقتی ما این علم و دانش، این تکنیکا دستمون باشه، از هر کدوم اینا در جای درست، در زمان درست استفاده میکنیم و بهترین نتیجه رو میگیریم. این نکته رو بچه‌ها من مجددا بهش اشاره میکنم که پیج مستر سیگنال، اون پیجی که تیک آبی داره، پیج منه و من جز این پیج دیگه ای ندارم و فقط همین پیج اعتبار داره. حواستون باشه پیجای فیکی دیگه، پیجای کلاهبرداری و فالو نکنید، پیام بهتون ندن. من به کسی پیام نمیدم. میدونم سرمایه گذاری و کانال سیگنال و فلان و بیسار، اصلا من به کسی پیام نمیدم. حواستون به این مورد باشه و آیدی پیجم این پایین براتون آقا رضا زحمت میکشه براتون میذاره. حتما فقط همین پیج رو داشته باشید. اطلاعات مهمی رو من استوری میکنم براتون، باهاتون در ارتباط هستم. سوالی چیزی باشه دایرکت بذارین، من بررسی میکنم و بهتون جواب میدم. دایرکت ها بدون جواب نمیمونه. مرسی که این جلسه هم همراه من بودید. این دوره دیگه به آخراش داره نزدیک میشه، دیگه داریم به جلسات آخر نزدیک میشیم و همه جلسات مهمه. لطفا این آخریارم با دقت ببینید. چند تا مطلب طلایی و خفن مونده که باید بهتون بگم در رابطه با نقطه خروج. و مرسی از حمایتاتون، لایک و کامنت و سابسکرایب که واقعا برای من انگیزه و امیده. هرچند که تعدادشون پایین هم باشه، باز من این مطالب رو برای شما میذارم چون وظیفمه، چون هدف من همین بوده و باید این مطالب رو به شما انتقال بدم تا شما هم بتونید استفاده کنید. قطعا همه تریدر نمیشن، قطعا همه نتیجه نمیگیرن، ولی من به عنوان شخصی که در جایگاه
معلمی هستم، در جایگاه آموزشی هستم، دارم آموزش میدم. وظیفمه که صد خودم رو بذارم، اطلاعاتم رو کامل براتون بذارم که بتونید بهترین نتیجه رو بگیرید. حالا اگر شما خودتون کم کاری کنید یا نتونید ارتباط بگیرید و مطالب شاید براتون جالب نباشه، دیگه بستگی به خودتون داره. من وظیفه و کاری که باید انجام بدم و دارم انجام میدم و تلاش خودم میکنم که صد خودمو بذارم و با کیفیت باشه. اگر جای ایرادی بود توی ضبط محتوا، توی صحبت کردنم، تو ارائه محتوا، بذارید به حساب کم تجربگی تو این حوزه و تجربه. خب آموزش و اینا نداشتم، واقعا کار سختیه، انتقال اطلاعات واقعا کار سختیه و من خیلی سعی کردم که مطالب رو جوری بچینم که قابل فهم باشه برای همه و بتونید استفاده کنید و امیدوارم که تونسته باشم این کار کرده باشم. مرسی که همراه من بودید. دوره EST ادامه داره، 16 تا تکنیک خفن و این تکنیکا تجربیات شخصی خودم که خودم ازش نتیجه گرفتم و دوست دارم به شما انتقال بدم. و اگر روزی نیاز به آپدیت داشته باشه، منسوخ بشه، به مشکل بخوره یا بخوام چیزی بهش اضافه کنم، براتون مجدد ویدیو ضبط میکنم و آموزشاشو میذارم. پس تا زمانی که مطالب جدید نذاشتم، اینا اعتبار دارن و میتونید ازش استفاده کنید. جلسه بعدی و ویدیوی بعدی میخوام راجع به این صحبت کنم که کجا معاملمون رو نبندیم و سود بیشتر بگیریم. همراه من باشید.